فؤاد فؤاد پسرم داشتی با کی حرف میزدی؟ با کی حرف میزدم؟ من که خوابیده بودم. ولی پسرم خودم شنیدم داشتی با یکی حرف میزدی. اشتباه شنیدین. همین که در زدین چشمو وا کردم وگرنه خواب بودم. باشه عزیزم، ممکنه تو خواب داشتی حرف میزدی. چیزی لازم نداری؟ نه هیچی نمیخوام. اگه بخوام خودم میام میبرم. شما بریم بخوابین لطفا. باشه؟ باشه عزیزم. آقا دیگه باید برم. یکم دیگه وایسا لطفا به خاطر من. نه آقا نمیتونم وایسم، من مجبورم. اینا دست من نیست، دیگه باید برم. کی از دست این زنا خلاص میشی؟ اگه عشق من حقیقیه این دیوارا میرزن آقا. من به عشقم کاملا اعتقاد دارم. حتما این اتفاق میفته، چون الان دیگه به شما و به خودمون فکر میکنم آقا. باید برم، دارن صدا میکنن، من رفتم. باید برم آقا. برای چی هر دفعه موقع اعمال باید صدات کنم ها؟ برای چی بی‌مسئولیتی و خودت نمیای دلنواز؟ حضرت بیبی، حالا چرا این موقع شیده خانم داره زنگ میزنه؟ بله سلام شیده خانم. چیه خیره؟ این موقع شب زنگ زدی؟ شما ببین من چی میگم شیده خانم. پسر شما مریض روحیه، یهو که نمیتونه خوب بشه. شیده خانم اگه عجله کنی ممکنه نتیجه برعکس بگیری، یا دارم میگم. فقط بذار من کارمو بکنم. تو از کی اینقدر بی‌مسئولیت شدی؟ به هم بگو. شیده خانم داره به هم میگه که ما هیچ کاری نکردیم. بگو. پسرش هنوز تک و تنهایی با یکی داره حرف میزنه. من که به دستور شما کار میکنم حضرت بیبی. شما گفته بودید برای دختر خاله فؤاد راهو باز کنم. دل نباز. من اینو نگفتم که براش سخنرانیای طولانی بکنی. بگو ببینم از کی انقدر حراف شدی ها؟ ساکت و آروم جادو تو بکنه و کارو درار. حواسم رو جمع میکنم حضرت بیبی. حالا برو بشین، میخوام اعمالمو شروع کنم.